سلام به پیشگاه بینندگان عزیز این برنامه. امیدوارم که در نیم ساعت آینده بتونم چند نکته مقدماتی رو درباره موضوع تسامح یا اونچه که در زبان فرانسه تولرانس گفته میشه خدمت شما بگم. مفهوم تسامح یا تولرانس برای ما ایرانی ها یک مفهوم جدیدی است. این رو میشه در نوعی که ما این کلمه رو ترجمه کردیم هم دید، یعنی هنوز اتفاق نظری در مورد معادل قطعی کلمه تولرانس در فارسی وجود نداره. عرب ها در قرن بیستم کلمه تساهل رو نخست برای واژه تولرانس گذاشتند و الان بیشتر کلمه تسامح در عربی به کار میره و کمابیش در عربی کلمه تسامح جا افتاده. برای مفهوم تولرانس و تساهل دیگه چندان به کار نمیره. در فارسی ولی همچنان اختلاف نظر بین مترجمان هست. بعضی ها از مداراگری، از کلمه مداراگری استفاده می کنند، بعضی ها رواداری و بعضی ها هم معادل عربی تسامح رو به کار می برند. این اختلاف نظرها نشان دهنده تنها یک اختلاف سلیقه زبانی نیست، بلکه نشان دهنده تفاوت در برداشت ما از این مفهوم هست و در دقایق آینده خواهم گفت که چطور میشه تسامح رو به مفهوم‌های متفاوت درک کرد و چگونه خود این کلمه تولرانس و مفهوم تولرانس طی زمان تحول پیدا کرده در اروپا. در ایران مسئله تولرانس یا تسامح که جای خود داره، حتی مسئله حقوق بشر یک مسئله تازه است. یعنی که در جریان انقلاب ایران خواست حقوق بشر اگر هم وجود داشت بسیار بسیار حاشیه‌ای بود و جزو خواستهای اصلی سیاسی نبود و در ادبیات سیاسی دهه های پیش از انقلاب جایگاه کانونی نداشت. حتی یکی از جامعه شناسان یک تحقیق میدانی کرده در مورد شعارها، اعلامیه‌ها، بیانیه‌هایی که در دوره انقلاب نوشته می‌شده و توزیع می‌شده و یکی از نتایجی که در این تحقیق به اون رسیده جالب هست از این جهت که میگه در بسیاری از کارخونه ها و کارگاه ها کارگران تصورشون از حقوق بشر حقوق و درآمدشون بوده. یعنی فکر میکردن که خواست حقوق بشر به معنای تلاش برای دستیابی به حقوق و درآمد بیشتر هست. یعنی درکشون از حقوق بشر این چنین بود و طبیعی بود به دلیل اینکه در اون زمان شاید شما نمیتونستید به آسانی یک کتاب یا یک مقاله درباره حقوق بشر پیدا بکنین یا یک سازمان یا نهادی که بتونه به طور مؤثر و فراگیر مطالبات حقوق بشری رو پیگیری کنه. انقلاب ایران که رخ داد، خب انقلاب یک حادثه عظیمی در هر کشوری یا هر تاریخی هست اگر رخ بده،
در ایران هم این انقلاب پیامدهای کوتاه مدت و بلند مدت فراوانی داشت. وقتی که انقلاب رخ داد، از فردای روز انقلاب انقلابیون تصمیم گرفتن که مقامات دولت قبلی یا رژیم قبلی رو از بین ببرن. بسیاری از اونها رو زندان کردن و از فردای انقلاب شروع کردن به اعدام بسیاری دیگر و مصادره اموال و تعقیب اونها. این روند خشونت متوقف نشد یا محدود نشد به مقامات رژیم سابق یا کسانی که به نوعی در حکومت پهلوی مقام و منصبی داشتند. کم کم به درگیری میان گروه‌های مختلف سیاسی انقلابی انجامید و روحانیت انقلابی که دست بالا رو داشت به تدریج تونست احزاب و گروه‌های سیاسی مخالف رو قلع و قمع کنه و تا خرداد ماه 60 تقریبا میشه گفت که این درگیری وجود داشت و در تابستان 60 کما بیش روحانیت انقلابی همه چیز رو اختیار و کنترل همه چیز رو به دست گرفت. نکته که خیلی مهم هست اینه که در این دوره گروه های سیاسی با هم مبارزه میکنن، ولی مبارزه میکنن بیشتر بر حق مطلق خودشون. یعنی به ندرت میشه گروه سیاسی یا فعالان سرشناس سیاسی پیدا کرد که نزاع خودشون رو با حکومت نزاع دموکراسی در برابر دیکتاتوری تعریف میکنند، بلکه گروه های چپ میخوان به قدرت دست پیدا بکنن و گروه های دیگر هم میخوان همون قدرتی رو که گروه های چپ در پیش هستن به دست بیارن و هر دو در صورت دستیابی به قدرت همدیگر رو نفی و طرد خواهند کرد. یعنی گفتمان حقوق بشر، گفتمان تکثرگرایی، گفتمان تسامح یا تولرانس کاملا غائب هست، چه بین اونهایی که قربانی میکنن چه بین اونهایی که قربانی میشوند. دهه 60 که دهه بسیار تاریکی است از نظر اونچه که بر سر حقوق بشر میاد در ایران، به تدریج گروه های سیاسی رو در داخل ایران و در خارج از ایران به مسئله مهم حقوق بشر و مسئله تسامح متوجه میکنه. یعنی از دل یک رشته خشونت های سیاسی خونین که پس از انقلاب صورت میگیره، بحث حقوق بشر مطرح میشه، اون هم از جانب باز سیاسی ها. ولی به دلیل اینکه این مخالفان سیاسی در داخل کشور هنوز جایی ندارند، سخنشون فراگیر نمیشه. این سخن در حلقه های محدود خودشون که معمولا بدون رسانه هستن میمونن یا در خارج از کشور. در دهه اول انقلاب و در زمان حیات آیت الله خمینی، جریان چپ اسلامی دست بالا رو داره و جناح چپ مجلس شورای اسلامی رو در اختیار داره، در میان گروه های سیاسی نفوذ داره و به آیت الله خمینی خیلی نزدیک هست. وقتی آیت الله خمینی از دنیا میره و آیت الله خامنه ای در سال 1368 یا 1989 جای او رو میگیره، جریان چپ منزوی میشه، به حاشیه رانده میشه و دچار مشکلات فراوانی میشه. یعنی از دایره قدرت دور رانده میشه و برخلاف اپوزیسیون جمهوری اسلامی که فاقد رسانه یا فاقد نهاد هست، جریان چپ در ایران با وجود اینکه از قدرت رانده شده، همچنان این امکان رو داره که رسانه داشته باشه و نهادها و
مؤسسات بسیاری رو هم در اختیار داره. بازنگری جریان چپ اسلامی در ایران یا جناح چپ جمهوری اسلامی باعث میشه که در این بازنگری که حاصل طرد شدن از قدرت هست، مفهوم حقوق بشر و مفهوم تولرانس و مفهوم تکثرگرایی به جامعه ایران معرفی میشه در حد گسترده. یعنی باز یک نسل دیگر قربانیان جمهوری اسلامی که برخلاف نسل‌های قبلی خودشون یک مدت زیادی در قدرت بودن و خودشون قربانی کننده دیگر احزاب و گروه‌ها بودن، منتها در اون نقطه تاریخی قربانی شده بودن، اینها به مفاهیم حقوق بشر، تولرانس و تکثرگرایی پناه میبرند و تنها راه زنده موندن در جامعه رو این میبینند که چون این مفاهیمی در جامعه رشد پیدا بکنه، مفاهیمی که هم با میراث چپ بیگانه است هم با میراث اسلام. نه در ایدئولوژی چپ میشه اونها رو پیدا کرد و نه در ایدئولوژی اسلامی. از این دلیل به همین دلیل هست که یک ریویزیون یا یک بازنگری در سراسر اون ایدئولوژی اسلامی برای اونها ضروری است. از میان رسانه‌هایی که داشتند، شاید مجله کیان که گردانندگان اون از گردانندگان پیشین روزنامه کیان و بعد مجله کیهان فرهنگی بودند و در حقیقت منبر و تریبون جریان روشنفکری دین شده بود، نقش مهمی داشت در ترویج این مفاهیم و خود روشنفکری دینی نقش مهمی داشت در ترویج این مفاهیم. مفهوم تولرانس، تسامح، مفهوم تکثرگرایی یا پلورالیسم و مفهوم حقوق بشر. و به دلیل اینکه مورد توجه و اقبال جامعه ایران به خصوص قشر جوان دانشگاهی بودن، این کلمات و این مفاهیم به سرعت وارد ادبیات سیاسی و اجتماعی جامعه ایران شد و چند سال بعد که دوم خرداد محمد خاتمی به ریاست جمهوری دوم خرداد 1378 محمد خاتمی به ریاست جمهوری انتخاب شد، او هم سعی کرد که مفاهیمی مثل جامعه مدنی و تکثرگرایی و تساهل و تسامح رو وارد ادبیات عمومی جامعه ایران بکنه و تا اندازه زیادی موفق شد. اما یک اشکال مهم وجود داشت همیشه و اون این بود که خب کلمات میتونن همیشه فریبنده باشند به دلیل اینکه آدم‌های مختلف ممکنه از اونها چیزهای مختلفی اراده بکنن و بسیاری کلماتی که کلیدی هستن مثل آزادی، عدالت، حقوق بشر یا همین تولرانس، اگر درست فهمیده نشن و درست به کار برده نشن، ممکن هست که ما رو به اون مقصدی که میخواهیم نرسونند. یعنی اون هدفی رو که ما از اونها انتظار داریم بهش دست بیاورن، در دستیابی به اون ناکام بمونن. یکی از کارهایی که روشنفکری دینی سعی کرد بکنه این بود که تلاش کنه مفاهیم اروپایی رو، مفاهیم جدید اروپایی رو به نوعی بومی بکنه. بومی کردن از دو طریق صورت می گرفت. یکی این که سعی می کردن که معادلهای اونها رو از درون سنت پیدا کنند. یعنی این که ببینیم این مفهوم اینجا هست، خب این مفهوم ذاتاً اروپایی نیست، بلکه ما هم این مفهوم رو قبلها داشتیم.
یا اینکه سعی بکنن با توجه به مبانی فکری قدما یک توجیه یا استدلالی برای مفاهیم جدید پیدا بکنن. این هم یک شگرد دیگر بود. خب مثلا فرض کنید آقای عبدالکریم سروش سعی میکرد که تکثرگرایی فرهنگی یا دینی رو بر اساس مبانی عرفانی در حقیقت موجه بکنه و در مقالات مختلفی که نوشته از جمله صراط‌های مستقیم تلاش میکرد که از دل انگارها و مفاهیم عرفانی به خصوص نزد کسی مانند جلال الدین مولوی استدلال‌هایی پیدا بکنه یا بسازه برای موجه بودن تکثرگرایی و در نتیجه موجه بودن تسامح و تولرانس، تا جامعه ایران که سنتی هست بدون احساس قرابت و بیگانگی بتونه با این مفاهیم آشتی کنه و این مفاهیم رو در درون خودش جذب بکنه و در زندگی روزمره اونها رو به عمل و رفتار در بیاره. ولی واقعیت این هست که این کار از یک جهت خیلی میتونه موفق باشه، به این دلیل که میتونه یه مفهومی رو بر سر زبانها بندازه به سرعت، اما اگر مبانی اون به درستی تقریر و تحریر و تبیین نشه ممکن هست که بی نتیجه بمونه. تسامح در اروپا یک مفهومی است که در قرن 16 و در از دل جنگ‌های مذهبی و فرقه‌ای بیرون میاد، زمانی که دامنه خشونت و ابعاد ویرانگری اون بسیار فراوان شده و کسانی مثل جان لاک که از مهمترین نظریه پردازان تسامح هستند سعی میکنند که این مفهوم رو تبیین کنند، این مفهوم رو به جامعه اروپایی عرضه کنند و اون رو توجیه کنند. دو توجیه خیلی مهم وجود داره در اون زمان. یک توجیه این هست که اگر ما در برابر افکار و عقاید متفاوت با خودمون یا مخالف با خودمون بتونیم تحمل داشته باشیم به یک فضیلت اخلاقی دست یافتیم. در حقیقت جنبه اخلاقی تسامح رو برجسته میکنن. خیشتنداری یا شکیبایی یا تحمل در مقابل سخن دیگری و رأی دیگری، مثل اینکه اگر کسی به من دشنام بده، خب گرچه ممکن هست که من هم اگر به او دشنام بدم کسی مرا ملامت نکنه، یا اگر کسی به من آسیبی بزنه شاید حق من برای آسیب زدن به او محفوظ باشه، اما اگر من تحمل کنم، اگر کسی سخن درشتی به من گفت و من سکوت کنم، یا اگر کسی به من بدی کرد و با بد نکنم، این یک فضیلت اخلاقی است. این چیزی است که میتونه یک انسان رو از انسان دیگری متمایز کنه. مثلا فرض کنید در اسلام میگن که اگر کسی کسی رو کشت، میتونه در فقه اسلامی اون خانواده میتونن قصاص کنن خانواده مقتول، ولی این حق اونهاست که قصاص کنن، اما اگر عفو کنن در حقیقت یک فضیلت اخلاقی رو رعایت کردن و به این فضیلت اخلاقی دست پیدا کردن. عفو کردن مقام بلندیست، جایی که شما از حقتون میگذرید. بنابراین در بحث تسامح
در اون دوره یکی از مهمترین ابعادی که برش تأکید میشه بخش اخلاقیش هست. و البته یک جنبه دیگر جنبه پرگماتیستی و در حقیقت عملگرایانه اون هست، یعنی در عمل استدلال میکنن که در عمل دست زدن به خشونت فراوان و واکنش نشان دادن به هر سخن مخالف یا قلقم کردن هر گروه مخالف یا متفاوت میتونه برای همزیستی متمدنانه انسانها با همدیگه بسیار مضر باشه. به عبارت دیگه خشونت کمتر موجب آرامش و صلح بیشتر میشه و در نتیجه اگر کسی طالب صلح هست ناگزیر هست این که تحمل بکنه عقاید دیگران رو و دیدگاه ها و سبک زندگی متفاوت دیگران رو. خب این یک مفهوم خیلی اولیه از تولرانس یا تسامح بود، منتها به سرعت این مفهوم خیلی تحول پیدا کرد. در جهان عرب و در ایران متاسفانه هنوز از این مرحله ما چندان فراتر نرفتیم، یعنی که درک عمومی این هست که خب یک کسی داره یک سخنی میگه یا من شیعه هستم، خب اشکال نداره این سنی ها رو هم تحمل میکنیم، یا من عقیده فلان رو دارم، خب کسانی رو که با من هم عقیده نیستن تحمل میکنه، میگذارم حرفشون رو بزنند. در حقیقت یکی از روشنفکران سرشناس لبنانی در قرن بیستم به نام عبدالله علائلی که خیلی اهل زبان و لغت بود و حتی لقب جاهز عصر رو هم به او داده بودند، در برابر کلمه سکولاریزم که امروزه در عربی بهش علمانیت میگند، او معادل حلمانیت گذاشته بود و میگفت حلمانیت از حلم بردباری و خیشتنداری، میگفت این یکی از مهمترین ویژگی های سکولاریزم هست، تحمل کردن، بردبار بودن، شکیبا بودن در مقابل دیگران، در مقابل آرای دیگه و تنوع و تکثر عقاید رو پذیرفتن و با اونها زندگی کردن. خب این در حقیقت به اون معناست که ما هیچ تفاوتی در یا تغییری در مفهوم یک در مفهوم حق قائل نمیشیم، یعنی درک ما از مفهوم حق همچنان یک مفهوم قدیمی است، و ثانیاً ما در مورد حقیقت هم باز همچنان به صورت مطلق فکر میکنیم. به عبارت دیگه وقتی که میگیم من دیگری رو تحمل میکنم، یعنی اینکه یک همون حقی رو که برای خودم قائل هستم عین همون حق رو برای او قائل نیستم، بلکه من او رو تحمل میکنم، من به او اجازه میدم که حرف بزنه. من اکثریت شیعه هستم و به اقلیت سنی اجازه میدم حرف بزنه. من اکثریت شیعه هستم و به اقلیت بهایی اجازه ادامه حیات در کشور میدم، تحملشون میکنم. اما این به اون معنا نیست که من همون حقی رو که برای خودم قائل هستم برای اون قائلم. و دو، این تصور وقتی میگیم من تحمل میکنم کسی دیگر رو، این تصور رو داریم که من در حقیقت بر حقم حقیقت رو میدونم. حقیقت یعنی تشیع، و واضحه که تسنن باطله، واضحه که آیین بهایی باطله، واضحه که ادیان دیگه باطل هستند، و ولی به خاطر اینکه دوست ندارم خشونت باشه
دوست ندارم که همدیگر رو بکشیم یا دوست دارم به یک فضیلت اخلاقی دست پیدا بکنم، اونها رو تحمل میکنم. واقعیت این هست که مفهوم تولرانس دست کم در یکی دو قرن اخیر در اروپا و در غرب کاملاً به معنای متفاوتی به کار میره. در درجه اول تسامح به عنوان فضیلت اخلاقی فقط نیست. تسامح که در نتیجه تسامح چیزی باشه که فقط بار باشه روی دوش شخص، شخص مسئول تسامح. اگر در جامعه تسامح نیست، این تک تک افراد هستن که مسئولیت اون رو به عهده دارن. نه، مسئله تسامح از دوش شخص به عنوان تنها حامل اون برداشته میشه و بر دوش نهادها گذاشته میشه. یعنی چی؟ یعنی اینکه نهادهای قانونی و سیاسی در کشور باید حق برابر برای در درجه اول همه انسانها و در درجه دوم برای همه شهروندان، فارغ از گرایش‌های نژادی، جنسیتی، قومیتی، مذهبی و غیره قائل باشند و از این حق محافظت بکنند. به عبارت دیگه دولت باید در برابر عقاید مختلف، در برابر جنسیت‌های مختلف، در برابر نژادهای مختلف، قومیت‌های مختلف باید بی‌طرف باشه. دولت نمی‌تواند رسماً از منافع یک گروه خاص، ولو که اون گروه اکثریت باشند در کشور، حمایت بکنه. و همینطور نهادهای سیاسی در کشور و نهادهای مدنی در کشور باید انقدر قوی و مقتدر باشند که از این حق برابر انسانها و شهروندان حمایت بکنند و اجازه ندن که کسی اون رو نقض بکنه. بنابراین بی تسامحی یا نارواداری در حقیقت امری است که قانون و نهادهای قانونی و نهادهای مدنی اون رو بر نمیتابند و با اون برخورد میکنند. اینجاست که تالرنس فراتر از تحمل کردنه. تالرنس با اندیفرانس یا ایندیفرنس کاملا متفاوت هست، با بی‌اعتنایی، با بی‌تحملی متفاوت هست. در حقیقت این نهادها باید به طور فعالانه، به طور مجدانه و مصررانه در پی این باشن که حقوق افراد رو محافظت بکنن و مانع از نقض این حقوق بشن. این یک مسئله. بنابراین تولرانس نیازمند تحول بنیادی در مفهوم حق در نظام سیاسی و در نظام حقوقی است. دو، تولرانس نیازمند به رسمیت شناختن آزادی های فردی، آزادی های اجتماعی، آزادی های مذهبی و آزادی اندیشه و بیان هست. شما در شرایطی که آزادی اندیشه و بیان و آزادی های فردی و اجتماعی ندارید و حکومتی ندارید که این آزادی ها رو به رسمیت بشناسه و نهادهای قانونی و نهادهای مدنی ندارید که از این آزادی ها پاسداری و پاسبانی کنند، در نتیجه تولرانسی وجود نخواهد داشت. بنابراین در چارچوب یک نظامی مثل جمهوری اسلامی که اولا حکومتش ایدئولوژیک هست، تشیع مذهب رسمیش هست، مبتنی بر فقه اسلامی است که مجموعه عظیمی از تبعیض‌ها رو در حقیقت مشروعیت میده، امکان تسامح و تولرانس وجود نداره و نمیشود تولرانس و تسامح رو به فضیلت فردی تقلیل داد، به دلیل اینکه توی این جامعه تا زمانی که نهادهای مختلف، نظام حقوقی، نظام آموزشی، نظام سیاسی حق برابر انسان‌ها و حق برابر شهروندان و همینطور آزادی رفتار و اندیشه اونها را نپذیرند، تسامح تحقق پیدا نمی‌کنه. و نکته دیگر که بسیار مهمه و نکته پایانی اینه که تسامح
محصول یک جهانبینی است، محصول یک فلسفه جدیدی راجع به حقیقت. این تصور که من به عنوان یک انسان میتونم یک عقیده داشته باشم که این عقیده کامل و به طور مطلق حق باشه، خب با فکر تسامح سازگار نیست. فکر تسامح بیش از این که در مورد کس دیگری باشه، در مورد خود منه، در مورد گشوده بودن من به روی دیگری است، در مورد این که من بپذیرم که ذهن من بدون ذهن دیگری نمیتواند بیاندیشد. و اندیشیدن مثل حرف زدن، من نمیتونم خودم بدون اینکه کسی دیگه وجود داشته باشه زبان یاد بگیرم و نمیتونم بدون حضور شخص دیگری حرف بزنم و سخن بگم. بنابراین همونطوری که برای سخن گفتن دیگری حضورش ضروری است، برای اندیشیدن هم دیگری حضورش ضروری است. و دیگری که من میگم نه صرفا یک شخص دیگری، اون دیگری که به شکل دیگری میاندیشه و جهان رو شکل دیگری میبینه و به حقیقت شکل دیگری نگاه میکنه. بنابراین اگر من بخواهم بیاندیشم، ناگزیرم از گشوده بودن به دیگری. من برای نه فقط زندگی در صلح و آرامش، که برای انسان بودن خودم که مهمترین ویژگیش اندیشیدن هست، نیاز به دیگری دارم. چون نیاز به دیگری دارم، باید حق برابری که برای خودم قائل هستم برای او هم قائل باشم، برای همون آزادی که برای خودم قائل هستم برای اون هم باید قائل باشم. تسامح بنابراین دیگه تحمل نیست. اینکه بله یک آدمی هست که اشتباه فکر میکنه ولی اشکال نداره بذارید باشه تو این جامعه زندگی کنه، نه. تسامح یعنی که من خودم رو نه تنها برابر با او ببینم در حق و در امتیازهای اجتماعی و سیاسی و فرهنگی، بلکه خودم رو نیازمند به دیگری بدونم. و چون نیازمند دیگری هستم، نمیتوانم به اعمال خشونت بر او حتی بیاندیشم، نمیتوانم به حذف او و طرد او بیاندیشم. امیدوارم این نکته هایی که گفتم تا اندازه‌ای به روشن شدن موضوع کمک بکنه. از اینکه به این گفتار کوتاه گوش کردید سپاسگزارم.